guys, how have you been? Hope you're doing great. Today we're gonna start the first lesson of level B1. And in this lesson, we're gonna talk about present perfect tense and how to make the verbs in this tense. سلام همگی. به درس دیگه از زبان انگلیسی از مجموعه برنامه‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز می‌خوایم با هم سطح B1 رو شروع کنیم که سطح متوسط هست. در واقع تا حالا دو سطح مبتدی رو گذروندیم و امروز B1 رو شروع می‌کنیم. اولین درسمون مربوط هست به مبحث present perfect که در فارسی ترجمه شده حال کامل که همون معادل ماضی نقلی ماست. این درس بسیار پرکاربرد و مفید هست، پس حتما این ویدیو رو تا آخر ببینید. اما از اونجایی که مبحث کمی طولانی بود، من این مبحث رو در 3 جلسه در 3 ویدیو براتون توضیح میدم. حتما هر 3 ویدیو رو با هم ببینید تا بتونید به درستی این مبحث و این زمان رو یاد بگیرید و ازش استفاده کنید. But before we start, subscribe our channel and hit the bell to get informed of our latest videos. So, let's get started. Present perfect. Unlike the name of this tense, which is present perfect, but this tense doesn't have anything to do with the present tense. This is a form of talking about the action which happened in the past. برخلاف اسم این زمان که present perfect هست و ما کلمه present یا حال رو داریم تو اسمش، اما این زمان هیچ ربطی به زمان حال نداره، بلکه نوعی از زمان گذشته است. در زبان فارسی اومدن این رو کلمه کلمه ترجمه کردن به حال کامل، perfect کامل، حال کامل. اما در واقع اگر بخوایم تو فارسی با زمانهایی که خوندیم تو دوران راهنمایی دبیرستان، حتما خوندید تو کتابای فارسی و دستور زبانتون، این زمان ماضی نقلی بهش میگفتیم یا گذشته نقلی. مثل چی؟ اون فعلی بود که همیشه با ام ات است صرف میشد. مثلا رفته ام، خورده ای، خوانده است، دیده اید، دیگه خریده اند. به این جور فعل ها میگفتیم ماضی نقلی. پس present perfect معادل ماضی نقلی فارسی هست که الان این روزا بهش میگن حال کامل. Now, if you look on the time axis, here we are, which is now. Now I'm teaching English. I'm teaching the present perfect tense. After the present moment, even 1 second or even 1 moment would be the future. And before that would be the past. خب روی محور زمانی داریم میبینیم. Now اینجایی هست که الان واسطادیم، من دارم انگلیسی صحبت میکنم، دارم present perfect درس میدم، دارم با شما صحبت میکنم، شما دارید برنامه رو میبینید. همه اینها همین الان هست. بعد از now حتی یک لحظه هم اگر باشه میشه future، آینده که ما یکی دو مدلش رو خوندیم، و قبل از now که میشه past یا گذشته. But if we have something here, a point in the past, to talk about a completed action, a finished action in the past, we used simple past. For example, I read that book 2 days ago, finished. I made a cake last week, finished, and we ate the cake and it is over. There is not any more left. کاری که در گذشته انجام شده تموم شده میشه simple past. این کتابو 2 هفته پیش 2 روز پیش خوندم، هفته پیش کیک درست کردم، تا الانم همشو خوردیم، هیچیش هم باقی نمونده. اینا میشه simple past. Now you see here, this shows some time in the past, something that started in the past and it continues up to the present moment, or the effect of this action continues to the present moment. This is present perfect. For example, we say she has made a delicious cake. It's in the kitchen. خب present perfect رو من امروز نمیخوام خیلی توضیح کاربردیشو بدم، ولی یه تعریف باید در هر حال ازش داشته باشیم. کاری هست، اولین تعریف کاربردی ترینش اینه که معمولا میگیم کاری که در گذشته شروع شده، میبینید در بخش پست شروع شده و تا زمان حال ادامه داشته، یا خود اون کار ادامه داشته یا اثر و نتیجهش تا زمان حال مونده. پس وقتی اینجا میگیم she has made a delicious cake، او یک کیک خوشمزه درست کرده است، خب یعنی چی؟ یعنی نتیجهش چی؟ الان کیک اونجا تو آشپزخونه است، آماده است که ما بریم بخوریمش. پس she has made a delicious cake. اثر این کار کیک آماده‌ایه که الان داریم میبینیم.
Now, to make present perfect, we use have or has based on the subject, have or has as the auxiliary verb, not with the meaning of possession. And we use past participle of the verb, the third part of the verb. برای درست کردن present perfect یا ماضی نقلی در زبان انگلیسی ما از فعل کمکی have یا has با توجه به فاعلمون استفاده میکنیم. اینجا دیگه have و has معنی داشتن ندارن، مثل همون am at and و اینا توی فارسی هست که به فعل اضافه میشد رفته ام، خورده ای، خوانده است. پس این have و has معنی داشتن ندارن، فقط نمایانگر چی هستن؟ زمان present perfect هستن. در واقع یادتون باشه همینجا اینو یاد بگیرید، بدونید هر زمانی اون تنس ما، اون زمانی که داریم ازش صحبت میکنیم perfect tense بود، حالا present perfect، past perfect، present perfect continuous or perfect modals، هر نوع زمان پرفکتی داشته باشیم یک شکلی از have و has رو در کنار فعل میبینید. این حواستون باشه. خب برای ساختن این زمان ما have و has داریم به اضافه past participle یا قسمت سوم فعل. برای past participle من براتون یک جدولی تهیه میکنم، معمولا توی دیکشنری ها دارید این رو، آخر دیکشنری یا حالا کتاب های مختلف. متاسفانه توی کتاب تاچستون ویرایشی که من دارم، نسخه‌ای که دست من هست، توی کتاب ندیدم جدول زمانهای مختلف فعل و گذاشته باشه. توی تاچستون 2 داریم present و simple past رو. زمان قسمت سوم فعل ها رو من براتون یک جدولی تهیه میکنم و در کانال تلگراممون میذارم که بتونید اونها رو هم دانلود کنید و حفظ کنید و داشته باشید. اما یادتون باشه past participle of the verb که میشه قسمت سوم فعل برای regular verb. For regular verbs, the past participle is just the same as the past tense. It takes ed. But for irregular verbs, for some irregular verbs, past participle and simple past tense are the same, and for some other verbs, it is different. فعلای بیقاعده اصولاً سیمپل پاستشون که ایدی میگرفت، پس پارتیسیپلشون هم ایدی میگیره. مثل فعل چی؟ watched، watched یا traveled، traveled. پس فعلایی که ایدی میگرفت پست تنسشون، پس پارتیسیپلشون هم ایدی میگیره. irregular verb یا فعلای بیقاعده یه تعداد زیادشون پست پارتیسیپل و سیمپل پستشون یک شکل هست، مثلا hurt یا مثل buy bought. ولی یه تعداد دیگه هم هستن که پست پارتیسیپلشون متفاوت هست، مثل چی؟ eat، ate، eaten یا مثل go، went، gone که اینها رو باید حتما حفظ کنید و به خاطر بسپارید. خب پس این شد نمای کلی، فرمول بندی کلی ما. Now let's look at the examples. To make positive sentences, we use have or has plus past participle of the verb. For example, I have lost my keys. Now I don't have my keys. I don't know where they are. یعنی من کلیدامو گم کرده ام، پس الان ندارمشون، الان نمیدونم کلیدام کجا. They have watched that movie before. اونا این فیلمو قبلا دیدن، نمیدونیم کی ولی قبلا دیدند. Frank has hurt his leg. فرانک به پاش آسیب زده، حالا نمیدونیم کی و الان مثلا پاش ممکنه تو گچ باشه. Mary has gone to Istanbul. مری رفته به استانبول، مری به استانبول رفته است و هنوز بر نگشته، هنوزم توی استانبول هست. خب این یک مثال، یه سری مثال ساده بود که براتون زدم. Just know that the contraction form of verbs have or has in past participle. For verb have, we use apostrophe VE. Instead of saying I have lost my keys, I can say I've lost my keys, or they've watched that movie. And in place of has, we can use apostrophe S. For example, we can say she's eaten lunch. It means she has eaten lunch. دوستان فقط دقت کنید در مورد apostrophe S حواستون باشه این apostrophe S مخفف is نیست. از کجا بفهمیم؟ قسمت سوم فعل کنارشه. پس اگر apostrophe S'i داشتین که کنارش قسمت سوم فعل بود، بدونید که اون has هست و is نیست و زمانمون چی هست؟ present perfect هست. تخت رو پاک میکنم، بریم با هم ببینیم جملات منفی و سوالی رو چجوری میسازیم.
to make negative sentences or to change the affirmative sentences into negative sentences. Since we have the auxiliary verb in the sentence, which is have or has, we just add not to it. So we use haven't or hasn't. خب در تنس هایی که ما فعل کمکی توی اون تنس داریم یا مثلا مودال ورب اگر ویل داشتیم کن کود خودشون نات میگرفتن منفی میشدن یا فعل تو بی خودش نات میگیره منفی میشه. در پرفکت تنس ها هم که فعل have فعل کمکی به شمار میره نات بهش اضافه میکنیم. پس دوستان عزیزم حواستون باشه وقتی فعل have و has رو به معنی داشتن به کار میبرید مثلا میگید I have one brother اگر بخواید اینو منفی کنید we never ever say I haven't a brother we say I don't have a brother or I don't have any brothers. برای منفی کردن have و has به معنی داشتن از don't و doesn't استفاده میکنیم در زمان حال یا didn't در زمان گذشته ولی در perfect tense ها خودشونن که منفی میشن و جمله ما رو منفی میکنن. پس در واقع این جمله هم بوده I've met him before I have met him before من اون رو قبلا دیدم. Now you say I haven't met him before من اون رو قبلا ندیدم. یا مثلا توی مهمونی میرید یک کسی رو میبینید به نظرتون آشناس میگید Have we met before ما قبلا هم دیگر دیدیم دیده ایم Have we met before No I don't think so No we haven't. خب حالا به جای اینکه بگیم I haven't یعنی have not رو مخفف کنیم میتونید هم به همین صورت بگید I've not met him before I've not met you before We haven't met before ما قبلا همدیگر رو ندیدیم. Or for example He phoned me He hasn't phoned me yet او هنوز به من زنگ نزده. Or he's not phoned me yet Phoned, telephoned or called یعنی تلفن کردن او هنوز به من تلفن نزده است. It hasn't rained so far It hasn't rained so far تا حالا بارون نباریده است. It's not rained so far It's not means it has not حواستون باشه گفتم آپاستروفی اس رو در این جملات perfect tense با is اشتباه نگیرید اینا مخفف has هستن. It's not rained before or it hasn't rained so far تا حالا بارون نباریده است. And to make yes no questions just as we have the auxiliary verbs you put the auxiliary verb at the beginning of the sentence before the subject. پس باز هم چون فعل کمکی داریم خیلی راحت شما have و has رو ببرید اول جمله جملتون میشه سوالی و در short answer یا پاسخ کوتاه هم با همون have و has جواب میدیم. مثال جمله بوده I have seen that film حالا ما have بردیم اول I هم به you میشه have you seen that film before Have you seen that film before? قبلا اون فیلم رو دیدی؟ یا مثلا Have you read that book before? آیا قبلا اون کتاب رو خوندی؟ Have we met before? آیا ما قبلا هم دیگر رو دیدیم؟ خب Have you seen that film before? You say yes I have بله دیدم No I haven't نه ندیدم. اینجا نمیگیم بله دارم بله نه ندارم. پس این have و has در واقع مربوط به کل فعل جمله است. آره دیدم نه ندیدم. Or has he booked a hotel room? Has he booked? Book here means to reserve. Has he booked a hotel room? Yes, he has. No, he hasn't. آیا اون اتاق هتل رو رزرو کرده است؟ آره، رزرو کرده؟ نه رزرو نکرده. Yes, he has. No, he hasn't. به همین سادگی. And to make WH questions, just as we always do. First, you need to make yes/no questions. And then you put the WH question word before the auxiliary verb at the beginning of the sentence. قبلا هم گفتم برای اینکه پرسش های استفهامی بسازیم یعنی با کلمات پرسشی سوال بسازیم که بهشون میگیم WH question اول از همه شما باید بلد باشید yes no question بسازید. به همین راحتی have و has میاد اول. حالا برای اینکه WH question رو بسازید این جمله سوالی yes no questionی که دارید که have و hasش اول هست فقط کافیه کلمه پرسشی مناسب رو قبل این have و has در ابتدای جمله بذارید. جملتون میشه WH question و بعد اون بخشی که تو جواب هست رو دیگه باید حذف کنید. For example, where have you been? Where have you been? Oh, I have been with some of my friends. I have been to my friend's house. کجا بودی؟ تا حالا میرسید خونه دیر کردید مادرتون پدرتون سوال میکنه همسرتون سوال میکنه Where have you been? کجا بودی؟ تا حالا. Or why has she called the police?
Why has she called the police? اون چرا به پلیس زنگ زده؟ And what have they done? میبینید یه عده‌ای رو حالا دستگیر کردن مثلا، یا یه اتفاقی افتاده یا یه خرابکاری کردن. What have they done? اونا چیکار کردن؟ تو فارسی ما تو conversation مکالمه میگیم چیکار کردند، اما درستش اینه که بگیم چیکار کرده اند که نتیجه کارشون مثلا این هست. پس این هم از WH question خیلی خیلی راحت. شما have و has رو میارید ابتدای جمله، کلمه پرسشیتون رو میذارید اول جمله قبل از have و has، و بعد اون بخشی که دیگه نمیخواید تو سوال باشه و جوابتون هست رو حذف میکنید. به همین راحتی میتونید هر پرسشی رو در این زمان present perfect بسازید. و اما در پایان درس یه تعداد جمله داریم، باید فعل ها رو به شکل present perfect در جاهای خالی بنویسید. حتما تمرین‌های آخر درس رو حل کنید. خب دوستای عزیزم، به پایان این درس رسیدیم. فراموش نکنید برای تمرین بیشتر و یادگیری بهتر حتما تمرین‌های پایان درس رو حل کنید. و همچنین من براتون یک فهرستی از تعدادی از پرکاربردترین فعل‌های بی‌قاعده در کانال تلگراممون هم قرار دادم که میتونید فعل‌ها رو به زمان حال، گذشته ساده و پس پارتیسیپلشون که خیلی در این درس برای ما کاربرد داره ببینید و برای خودتون دانلود کنید. فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید، کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.